we will be instituting the highest level of economic sanction. They were all over the place causing terror, causing problems. If you look at Iran, just take a look at Iran. You look at what they're doing. They are a terrorist nation. The sanctions on Iran are very strong, very powerful. Their sanctions, I think that هیچ کس از هیبت ظاهری آمریکا نباید بترسه. اون قدرت واقعی اونها به قدر اون هیاهویی که میکنن نیست، خیلی کم داره. آمریکا الان خودش در درون خودش درگیر مشکلات بزرگ اجتماعی و اقتصادی و ایناست. وزارت کشاورزی آمریکا رسما اعلام کرده است که 41 میلیون نفر در آمریکا با مشکل گرسنگی دست و پنجه نرم میکنن. یعنی این هیاهوها و هارتوهورت‌ها و به خیال خودشون فشار اقتصادی به ملت ایران وارد کردن از طرف یه چنین دولتی. تو کشور خودش طبق آماری که خودشون میدن 41 میلیون دچار گرسنگی، تهدید گرسنگی. مردک تو کشور خودشون هزاران میلیارد بدهکاری و بدبختی و گرفتاری دارن. این گرفتاری رو در اون میاد بشینه برای جمهوری اسلامی و ملت ایران و مسئولین کشور بنا میکنه لیچار گفتن و چرند گفتن و چیزایی که شأن خودشون هست رو بدین نسبت بدن. در زمینه وضع اجتماعی 40% ولادت ها در آمریکا نامشروع. 2,200,000 زندانی در آمریکا وجود داره. هیچ جای دنیا به نسبت جمعیت این همه زندانی نداره. بالاترین آمار مصرف مواد مخدر در جهان در آمریکاست. مواد مخدر اینا به مشکلات اجتماعی ایناست دیگه، گرفتارن. 31% تیراندازی های جمعی در دنیا در آمریکا اتفاق میفته. هر روز میشنوید دیگه، ببینید تو فلان مدرسه، تو فلان باشگاه، تو فلان ایستگاه مترو تیراندازی. وضع اجتماعی این دولتی که برای ملت ایران شاخوشانه میکشه ایناست. آدم دلش هم میسوزه برای مردم اونها. کی میاد میشه رئیس جمهورشون؟ آدمایی که این همه دور از حقیقت و واقعیت. They're having riots every weekend and during the week even. And الحمدلله الذی جعل اعداءنا من الحمقا. میگه هر جمعه در تهران راهپیمایی علیه نظام هست. اینا یه رئیس جمهور اولا جمعه نیست و شنبه است، تهران نیست و پاریسه. سرنوشت 300 و اندی میلیون جمعیت دست یه آدمی با این مختصات، این نشانه افول سیاسی آمریکا. کسی که در خود آمریکا نسبت به تعادل روانی او، تعادل فکری او، تعادل اخلاقی او این همه حرف هست. where we can actually help Iran. We're not looking to hurt Iran. I want them to be strong and great and have a great economy. برای ملت ایران دلسوزی میکنه، میگه ما خوشبختی و سعادت و اشتغال ملت ایران رو میخواهیم. اوضاع خودتون اگر میتونید رو به راه کنید